عزیز، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. من رشار مهیجی هستم، سرپرست از کورس گروه هنری بالاست. قراره به شما در برنامه ترک مگزین رقص آذربایحانی رو هر چقدر که تونستم آسون یاد بدم. امیدوارم سری های قبل براتون مفید بوده. پوزیشن ها و حرکات ابتدایی رقص آذربایحانی رو یاد گرفته باشید. با من همراه باشید. سلام دوستان، خوش اومدید به جلسه پنجم. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. خب بریم سراغ حرکت جلسه پنجممون. جلسه قبل از این حرکت بودیم با پای چپ اجرا می‌کردیم. همینجا پا جفت حرکتمون تمام شد. ما بریم سراغ حرکت بعدی. حرکت بعدی حرکت به سمت عقب و به سمت جلو هست. دقت کنید با پای چپم شروع می‌کنم. 1 2 3 4. دقت کنید یه بار دیگه میگم حرکت رو می‌بینم. با پای چپ شروع می‌کنم حرکت رو. 1 پا رفت به سمت عقب، 2 پای راست، 3 و 4 پای راستم رفت عقب. این حالت مکس می‌کنم. یه بار دیگه دقت کنید با پای چپ شروع می‌کنم. 1 2 3 4. یه بار دیگه دقت کنید. 1 2 3 4. حالا حرکت به سمت جلو شروع می‌کنم. 1 2 3 4. یه بار دیگه دقت کنید با پای چپ شروع می‌کنم به سمت عقب. 1 2 3 4. اینجا با پای راستم شروع می‌کنم. 1 2 3 4. یه بار دیگه با پای چپ. 1 2 3 4. چهار قدم به سمت عقب، 4 قدم به سمت جلو. دقت کنید اینجا 1 2 3 رو گذاشتم جلو، 4 رو باز می‌کنم. یه بار دیگه 1 2 3 4. حالا میریم به سمت جلو. 1 2 3 4. خب هم حرکت دستمون از کنار گوش حرکت شروع میشه. این حالت دست و زاویه داره. اینجوری به سمت جلو نیست، کاملا به سمت بالا نیست. زاویه داره دستم. این حالت باز میشه جلو، دستم میچرخه به سمت خودم. دقت کنید که اینجا آرنجا رو بکنم نزدیک نگه دارم. اینجوری آرنجا اصلا دور نمیشه. کاملا آرنجا صاف، حالت بیزی شکل داره. اینجوری باید حرکت شونه رو انجام بدید. دقت کنید که این حرکت رو از آرنج انجام ندید. آرنجا صافه، حرکت رو از شونه انجام میدید. یعنی کتفا اینجا به جا میشه، نه اینکه آرنجا میشه اینجوری بشه. آرنجا باشه دستمون صافه، حرکت رو از شونه انجام میدم. خب یه بار دیگه انگار یه چیزی دارم هول میدم. دقت کنید هول میدم عقب. اینجا دستمو میچرخونم، کف دستم به سمت خودم. اینجا حرکت شونه. همینجا دستم رو ضرب میکنم، دستم میاد پایین که دستم میره بالا. این حالت اینجا حرکت مچ دست دارم. 1 2 خیلی ریز. مچ دستم این حالت باز میشه خیلی کم. 1 2. خب حالا یه بار دیگه اجرا میکنم. حرکت از کنار گوش شروع میشه. انگار که دارم هول میدم به سمت عقب. اینجا مچ دستا رو میچرخونم، کف دستا به سمت خودم. آرنجام صافه، حرکت از شونه اجرا میکنم. 1 2. همینجا دستم رو ضرب میکنم، دستم میکشم پایین. این یکی دستم میاد بالا، یه دستم میاد پایین. همیشه هم نگاهم به اون سمتی که دستم بالا. 1 2. خب حالا سراغ حرکت پاها میخوام. حرکت دست رو با پا ترکیب کنم. دقت کنید وقتی میرم عقب، حرکت دستم به سمت جلو دارم هول میدم به سمت عقب. 1 2 3 4. اینجا باید نیستم، حرکت شونه رو اجرا میکنم. حرکت شونه 1 2. حالا میرم به سمت جلو. 1 2 3 4 5. یه بار دیگه 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. یه بار دیگه 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5.